خودم باورم نمیشه ولی این اولین نوریه که داخل ایران داره آنباکس میشه، معرفی میشه و قراره مقایسه بشه و ببینیم که کجاها به دردتون میخوره و قراره بریم که نور FC 60 بی ننلایت رو با هم دیگه کامل بررسیش کنیم. سلام بچه‌ها، امیدوارم حال همگی تو خوب باشه. رسول لطفی هستم. خیلی خوش اومدید به چنل من. قبل از اینکه شروع کنیم یادتون نره چنل حتما سابسکرایب کنید. اگرم سوالی داشتین حتما میتونید داخل کامنت ها آخر ویدیو ازم بپرسین. اول از همه تشکر میکنم از سینما کالا بابت ارسال این نور خفن که نمایندگی اصلی ننلایت داخل ایران هستن و شما میتونید تمامی تجهیزات نورپردازی و هر چیزی که مربوط به ننلایت هست رو میتونین از نمایندگی با بهترین قیمت داخل ایران تهیهش کنین. و قراره تو این ویدیو نظر خودم رو راجع به نور FC 60 بی ننلایت بگم. بخوام حالا به صورت کلی بگم، ننلایت 3 تا نور COB داره. حالا به صورت نورمال چیزی که داخل استودیوها استفاده میشه، داخل پروژه ها استفاده میشه و شما احتمالاً سری‌های FS و سری‌های فورزا رو دیدین. یعنی حالا مثل فورزای 60، FS 60 یا همه اینا بیشتر استفاده شده، ولی اومد یک سری نورهای جدید زد به اسم سری های FC. این FC در واقع ترکیبی از همون فورزا و FS که هم برای کسایی که بخوان بیرون پروژه بزنن و هم برای کسایی که بخوان داخل استودیو پروژه بزنن و نیاز به نور دارن. این اومده جفتش رو کاور کرده، ولی با طراحی جدید، یه سری قابلیت های جدید، ولی از نظر قدرتی همون قدرت رو داره. یعنی حتما نیاز نیستش که شما بگیم به خاطر کوالیتی بالاتر، یعنی کوالیتی بالاتر نور در واقع بخوایم برین سر FC ها. و به نظرم یکی از بهترین انتخاباست برای کسایی که بخوان حالا بروزتر باشن، برای کسایی که بخوان فضای باز، این فضای باز رو جلوتر بهتون کامل توضیح میدم، بخوان تو فضای باز تصویربرداری داشته باشن، نور خوبی داشته باشن و حالا یه نور پورتابلی بخوان که سبک باشه، به نظرم بهترین گزینه میتونه براشون سریای FC باشه. من چون خودم داخل استودیو تصویرامو میگیرم، سریای FC برای کار من مناسبه، ولی مثلا کسایی که بخوام به صورت پورتاب فعالیت داشته باشن، خب سریای فورزا میتونه انتخاب خوبی باشه. ولی FC ها گزینه بهتری ان، چون هم میتونه داخل استودیو و هم میتونه داخل فضای بیرون هم به دردشون بخوره. قبل از اینکه بررسی FC رو انجام بدیم، اول بیایم بررسی جعبه‌ش رو انجام بدیم، ببینیم که توی آپدیت جدید این جعبه‌ش چقدر تونسته خفن‌تر بشه. سریای FC به این شکلی که جعبه‌هاشون یه حالت یونالیتی دارن و خیلی سبکن و شما میتونید به عنوان کیف دیگه ازشون استفاده کنید. نورهای فورزا داخل جعبهشون کیف وجود داره، ولی نورهای FS داخل جعبهشون کیف وجود نداره و فقط نوره. ولی توی سری های FC اینا اومدن جعبهش رو یک جوری طراحی کردن که شما بتونین با استفاده از همون جعبه نورتون رو سر پروژه ببرید. و به نظرم یکی از هوشمندانه ترین کارهایی بودش که ننلایت میتونست انجام بده و طراحی جذابش، جدا از اینکه بخواد حالا جای زیادی بگیره و وزن خیلی پایینش برای اینکه حالا نورتون رو بخواید جابجا کنین، بهترین انتخاب بود. ویدیو آنباکس و معرفی این رو این بالا گذاشتم، میتونین کامل ببینین، ولی اگر به صورت کلی بخوایم ببینیم، جعبهش یه جعبه خیلی سبک، چون یونالیتیه، یعنی یه جنس حالت یونالیتی داره و قفل داره. یه لحظه وایسین که شما دقیقا مثل یه کیف میتونین ببندینش. دستگیره داره برای بلند کردنش و طراحیش طراحی خیلی شیکیه. روش یه دونه ننلایت این ور نوشته، یه ننلایت این ور نوشته و این بالا هم اگر دقت کنید یه دونه FC 60 بی نوشته. حالا این بی چیه؟ بی حالت بایکالر یا سرد و گرم نوره، یعنی شما میتونید با استفاده از همین نور 60 بیاین نور سرد و یا نور گرم رو داشته باشید. تفاوتش بخوایم با سری های FS بگیم، سبکتره، یک مقداری کوچولوتره، ولی دهانه جفتشون دهانه بیبی بوئنز یا همون FM خودمونه. و خیالتون هم راحت باشه داخل جعبهش یه دونه از این تبدیلای مانت کوچیک یا FM به بوئنز وجود داره که شما میتونید تمامی سافت باکس های بزرگم روی همین نور کوچیک سوار کنید. پس از این لحاظ خیالتون راحت بشه. خود این تبدیله هم یه دونه جا برای چتر داره که جدا از سافت باکس ها شما بتونید چتر هم روی نورهای کوچیکتون سوار کنید و خودش رو روی پایه قرار بدین که فشار روی نور نباشه و فشار روی این آداپتور تبدیل مانتتون باشه. جعبه خودش هم دقیقاً یه حس کیف بهمون میده و وقتی که بازش میکنیم ما یک فضای خیلی خوبی
برای نورهامون و حالا تجهیزاتی که برای نورپردازیمون نیاز داریم داخلش میتونیم جا بدیم. حالا میگی نور کجاست؟ نور همین بغله، نگران نباشه. این یکی هم که دارین میبینین FC 120 که ویدیوش اینور هست، میتونین اینو ببینی، خیالتون راحت باشه. نکته دیگه راجع به جعبش ندارم بگم، ولی به نظر من بهترین انتخاب بود که شما دیگه نکیف بخواید بخرین برای نورتون، سبک باشه بتونین سر پروژهتون با خودتون ببرین و بهترین خروجی ها رو با نور کوچولوتون داشته باشین. سراغ خود نور FC 60B یکی از جذاب ترین نوراست، چون طراحیش طراحی جدیدیه. این طراحی سری FC به نظر من جذاب ترین حالتش این رنگ آبی اینجاست. این رنگ آبی خیلی حس باحالی میده، چون اون رنگ آبی که استفاده کرده مثلا توی کیفای ننلایت اگر دقت کرده باشین جذابیت خاص خودشو داره و حالتش دو رنگ شده. این تیکه رو میبینین، این تیکه زرد رنگ رو میبینین، این حالت بایکالره. اگر یک نوری از ننلایت دیدین که این گزینه رو داشت، بدونین نورتون سرد و گرم میشه، و اگر این گزینه رو نداشت و این تیک سیاه بود یا حالا هر رنگ دیگه ای بود و گزینه طلاییش وجود نداشت یا همین زرد وجود نداشت، بدونین که بایکالر نیست و فقط دمای 5600 کلوین رو به شما ارائه میده. از نظر طراحی و وزن، خب وزنی تو مایه‌های فورزا داره، یعنی کوچولوتر از FS، شاید یک مقداری بزرگتر از فورزا باشه ولی وزنش همون هول و هوشه و مانیتورش تغییر کرده، یعنی تو سری های FC این مانیتور خیلی بزرگتر شده و کوالیتی به نظر من مانیتور بهتر از حالتهای قبلی شده. دو تا دایال داریم ما اینجا برای حالا تنظیمات منومون و کم و زیاد کردن قدرتمون، تنظیمات افکتیوی که بخوایم انجام بدیم. گزینه مود و گزینه منو رو داریم و اینجا توی بخش برق رسانی یا حالا پاورش گزینه روشن و خاموش رو داریم. جدا از روشن و خاموش یه دونه ورودی برق 15 ولتی داریم که آداپتورش جلوتر بهتون نشون میدم. یه دونه گزینه DMX دارین، یه دونه پورت DMX دارین. این DMX برای سریایی که نمیدونن، کسایی که کار سینمایی میکنن، یه کنترلری وجود داره برای اینکه شما بتونید تمامی نورها یا مثلا تعداد زیادی نور رو اگر بخواید کنترل کنید باید به این کنترلر وصل کنید. معمولا توی نورهای دیگه این گزینه DMX وجود نداره، مثل سری های FS، مثل سری های فورزا یه سریاشون وجود نداره این DMX و شما نمیتونید از طریق کنترلر اینا رو کنترل کنید. ولی تو سری های FC این گزینه اضافه شده که شما میتونید برای کارهای سینمایی هم از این استفاده کنین و یه پورت خروجی بگیرین به DMX وصلش کنین تا بتونین تمامی کنترل نور رو از راه دورم داشته باشین. ولی نکته جالبش اینه، این نکته جالب این نوره، شما تو سری های جدید یعنی FC 60 و FC 120 میتونین با استفاده از یه دونه پاور بانک و یه دونه پورت تایپ C بیاین داخل پروژه هاتون یا حالا توی فضای باز از پاور بانک برق بگیرین و از 100% نورتون استفاده کنین. این جذاب ترین گزینه ایه که این نور داره، یعنی شما دیگه نیازی نیستش که بخواید برین دست باتریش رو تهیه کنین یا باتری های بزرگ بخواید ببرین سر پروژه. شما میتونید با استفاده از یه پاور بانکی که گزینه PD یا پاور دلیور رو داره که لیستش رو داخل دیسکریپشن براتون میذارم، میتونید تهیه کنین و با پاور بانک دستتون باشه و وصلش کنین به این و فضای باز ازش استفاده کنین. یعنی شما دیگه خیالتون راحته که باتری اضافه نیازی نیست براش تهیه کنین. از نظر مانتی هم یه مانت FM و داخل خود جعبش هم این کاسه رفلکتور وجود داره. کاسه رفلکتوری که وجود داره RF FMM 455 که سایز کوچیک‌ترشه، ولی برای 120 با اینکه RF حالا سری FM یک مقداری کاسهش بزرگتره. این بالاش هم ما یه دونه قفل داریم برای باز کردن حالا سافت باکس ها یا حالا مودیفایرهای مختلف. این پایین هم یه جایی برای گذاشتن سپایه، یه دونه پیچ برای شل و سفت کردن سر نورتون و یک درگاه برای گذاشتن چتر وجود داره که برای نورهای FS اینجا نبود، یه جای دیگه بود. این الان FS 60 منه. از نظر اندازه ببینید یک مقداری FS 60 بزرگتره و جایی که برای چتر استفاده میشد این گوشه بود برای FS، ولی برای FC ها این زیر قرار گرفته شده. از نظر طراحی اگر دقت کنید طراحی این جدیده خیلی باحال تره و حالا این ساده تر در واقع هست و سری های FS یک مقدار متفاوت ترن. از نظر دهانه تفاوتی با هم دیگه ندارن. از لحاظ نوری هم اگر بخوایم مقایسه کنیم، یعنی سر نور رو بخوایم چک کنیم،
میتونید تفاوتش رو با هم دیگه ببینین. حالت سریا به یه همچین شکلی هستن. این جنسش آهنیه، این جنسش پلاستیکیه، سری FS 60B و از نظر دایال ها و مانیتور اگر دقت کنین مانیتور FC یک مقداری بزرگتر و مانیتور FS یک مقداری کوچیک‌تره. دایالا به همون شکل هستن و فقط FS یه دونه ورودی برق داره ولی اینجا ورودیش تفاوت داره. گزینه DMX داریم و گزینه تایپ C برای اینکه بخوایم حالا از پاور بانک خروجی بگیریم. تفاوت بعدی بین سری‌های FS و سری‌های FC تفاوت در واقع سیستم برق‌رسانیشه. برای FS ها شما یه همچین گزینه‌ای دارین، یعنی یه دونه سیم دارین که یه دونه ورودی از این شکل، یه پورت به این شکل و این ورش هم به برق مستقیم وصل میشه. ولی برای FC ها شما یه آداپتور دارین که یه سیم بلند نسبت به حالا سری‌های FS به برقتون متصل میشه و از این ور شما یک ورودی برای نورتون به این شکل داری، یعنی حالتش متفاوت از سری‌های قبلیه. و یه دونه هم این آداپتوری که وجود داره یک بندی داره که اگر شما خواستین حالا سر پروژه هاتون برید و روی سپایه خواستین قرارش بدین، این بنده رو میتونین روی سپایه به همین شکل سوار کنین و با استفاده از این به برق بزنینش و بعد از اون هم نورتون رو روشن کنید. این خیلی راحت تر کرده کارو، چون سیم بلندتر و این آداپتور کشیده شده روی زمین میتونه توی مدت زمان طولانی به اون آداپتور و حالا اون برق رسانیش ضربه وارد کنه. ولی خب این اومده همچین چیزی رو داخل جعبه گذاشته برای اینکه شما بتونید آویزونش کنین یا حالا هر جا که دلتون میخواد بذارینش تا ضربه به خود آداپتور وارد نشه و سیم نسبتا بلندتری هم نسبت به سریای FS داشته باشید. یه چیز خیلی جالبی هم که داخل جعبه FC 60B وجود داشت این دسته باتریه. این دسته باتری خیلی چیز جذابیه. توی سری های 120ش که این بالای وجود نداره و میبینید که دو تا باتری از این باتری NPF سونی روش سوار میشه و شما با استفاده از همین کابلی که اینجا دارین برق رو از این باتری ها میگیره و روی نورتون میتونید سوار کنید. یه دونه جا داره برای پیچ شدن روی نورتون و زیرش هم یک جای خالی داره برای اینکه بخواید روی سپایه همین رو قرار بدین. مثلا اگر جای پورتابل دارین تصویر برداری میکنین، فضای باز هستین، جدا از اینکه بتونین روی این دسته باتری بذارینش، این دسته باتری هم میتونین بزنین روی پایه و تصویرتون رو بگیرین، یا اگر نخواستین دقیقاً یک جای دست داره، گریپ دست خیلی خوبی داره و وزن خیلی سبکی داره که با استفاده از دو تا باتری سنگینم اونقدر تفاوتی براتون ایجاد نمیکنه. نحوه سوار کردنش هم به همین سادگیه، یعنی کافیه که نور FC تون رو روش بذارین، پیچش رو اول شل کنین، بعد که به اندازه شد سفتش کنین، سر نورتون رو سفت کنین. اوکی؟ و الان روی نورتون این رو سوار کردین. دو تا باتری روش که بذارین میتونین با استفاده از خود نورتون از 100% قدرت نور FC 60 تون استفاده کنین و حتی اگر دلتون خواست میتونین با استفاده از همون تبدیل بیاین مودیفایری که دلتون میخواد رو سوار کنین و خیالتون راحت باشه از این موضوع که بخواد یک وزن بیشتری نسبت به حالا خود نور رو تحملش کنه. خب بیایم نور رو با همراه یه دونه مودیفایر سایز 60 سوار کنیم، ببینیم که چجوری روی دست باتری قرار میگیره و باتری ها رو روش بندازیم، ببینیم که چه قدرت نوری میتونه به ما ارائه بده. چرا خودم این کارو میکنم؟ که فشار روی این آداپتوره باشه تا حالا روی نور اونقدی تاثیر نداره، اونقدر بدنش سفت هستش که بخواد وزن رو به راحتی کنترل کنه و شما میتونید به همین شکل سافت باکستون رو سوار کنید و در نهایت بیاین با استفاده از همین نور بندازینش روی مودیفایرتون. اوکی؟ الان نور، آداپتور و مودیفایرتون رو داریم و این سیمی که اینجا وجود داره رو به داخلش میزنیم. اوکی؟ حالا کافیه که حالا کافیه که این باتریا رو روش سوار کنیم. حالا که سوارش کردین شما الان یک نور پورتابل داریم و اگر تو کاد جا بشیم میبینیم که میتونیم با روشن کردنش یه همچین نوری رو بسازیم و رو دستمون، یعنی من رو دستم یک نور با قدرت خیلی مناسب به همراه باتری ها و مودیفایر
دارم کنترل میکنم. بریم نورا رو خاموش کنیم ببینیم که روی باتری اگر همه نورا خاموش باشه چه قدرت نوری بهمون میده. الان این نوری که از اینجا داره تابیده میشه نور FC60 است. برم این یکی 150 رو خاموش کنم ببینیم که اگر همه نورا خاموش باشه چقدر میتونه بهمون کمک کنه. این نوری که الان داریم میبینیم با یه دونه FC60B و قدرتش روی 100% به همراه یه دونه پارابولیک 60 و به همراه گریدشه که بخواد همچین قدرتی بهمون بده. و اگر بخوایم توی فضای باز تولید محتوا کنین یک نور با یه همچین کوالیتی بهتون میده و خیلی راحت میتونید با استفاده از موبایلتون با برنامه ننلینک هم ازش استفاده کنین و سرد و گرمش کنین، حالتهای افکتیوش رو استفاده کنین یا هر چیز دیگه ای که نیاز باشه شما از نورتون خروجی بگیرید. ولی حالا به صورت کلی خود این نور خیلی جذابیه برای کسایی که بخوان عکاسی یا تصویر برداری فضاهای کوچیک‌تر رو داشته باشن یا یک نور خیلی کوچولویی بخوان برای اینکه بخوان فضاشون رو در واقع برای نور فیل لایت پر کنن. من خودم به شخصه از FS 60 راضی بودم و FC هم میتونه یک گزینه خیلی بهتر باشه برای منی که بخوام فضای باز تولید محتوا کنم، چون با سریای FS نمیشد همچین کاری کرد ولی با سریای FC خیلی راحت میتونیم همچین کاری کنیم و وقتی هم که روی پایش بذارین یه همچین حالتی قرار میگیره. اگه پیچ این سپایه صفر باشه آره نور یه همچین شکلیه و برای حالا تصویر برداریتون برای تولید محتواتون گزینه خوبی میتونه باشه. مقایسه هایی که حالا من با FS انجام دادم از لحاظ قدرتی تفاوت آنچنانی ندارن و انگار دقیقاً یک نور هستن، ولی از نظر طراحی از نظر وزنی مطمئناً FC برنده این بازیه و اگه بخوایم با برندهای دیگه مقایسش کنیم خیلی قابلیت های بیشتری نسبت به اونا داره. یعنی مثلا یک نوری مثل SL60 گودکس انگار که اسباب بازیه در مقابل این و اصلا حرفه‌ای نیستش. من چون خودم ننلایت بازم اگر بخوام نور ثابت انتخاب کنم مطمئنا سریای ننلایت راحت ترم باهاشون کار کردن و هم از نظر قیمتی و هم از نظر کوالیتی کار و به خاطر اکوسیستمی که خود ننلایت داره برای من گزینه جذاب تریه. بریم تست فضای بازم داشته باشیم ببینیم که یک نوری مثل FC60 میتونه چه قدرتی به ما بده و برای تولید کننده محتوا و حالا فضاهایی که شما بخواید نور پردازی کنین گزینه مناسبی هست یا نه. من وقتی که نور رو بردم بیرون میبینیم که کلا فقط نور ماه وجود داشت و برای نصبش روی سپایه هم زیاد مشکلی نخوردم و وقتی روشن کردم دیدم که چه قدرت خیلی خوبی رو داره به ما ارائه میده توی این نور کم و فکر نمی کنم الانم روی 100% باشه، فکر کنم الان قدرتش روی 70% گذاشته بودم. اومدم نور رو گذاشتم روی 50% یه تست بگیرم ببینم به همراه سافاکس پارابولیک 60 میتونه چه فضایی رو برای ما روشن کنه و چیزی که دیدم برای تولید محتوا تو فضای باز اگر باد نبرتم قدرت خیلی مناسبی داره و حالا اگر شما بخواین از سافواکس های مختلف استفاده کنین خب باید حواستون خیلی باشه به سایز سافواکستون. به نظر من برای همچین نوری بهترین گزینه همین سافواکس سایز 60. نهایتا شما یه دو سافواکس سایز 90 استفاده کنید. اومدم خود سافواکس رو برداشتم و با کاسه خودش نور رو گذاشتم. میبینین که نور رو چقدر داره پرقدرت‌تر بهمون نشون میده و اگر دقت کنین میبینین که این متمرکز شدن نوره میتونه خیلی به ما کمک کنه اگر بخوایم یه فضای خیلی زیادی روشن کنیم تو فاصله های زیاد و چون خودش حالت های افکتیو هم داشت میتونستم از روی خود مانیتور با استفاده از تنظیماتی که وجود داشت هر حالت افکتیوی که دوست داشته باشم و برای فضام روشن کنم و اگر دقت کنین میبینین که وقتی ور میدارم کاسه رفلکتور رو چقدر فضای بیشتری رو روشن میکنه و وقتی که میذارم فضا رو محدودتر ولی نورمون رو پرقدرت‌تر نشون میده. از نظر قدرتی هم برای روشن کردن یه فضا برای حدوداً 5-6 نفر کار رو در میاره حالا نسبت به این سافواکس و اگر حالا دلتون بخواد میتونید سرد و گرمش کنید نورتون رو و یا نه اگر خواستین میتونید هر حالت افکتیو رو نگه دارین و حتی میتونید جونتون هم بعضی وقتا نجات بده. اگر یه جای گیر کرده باشین مثل ما میتونین همین کار رو بکنین. من اومدم این نور رو دادم به خودم و از باونسش استفاده کردم برای روشن کردن فضا. وقتی که شما به صورت هارش نور رو میدین متوجه میشین که چقدر میتونه فضای خوبی رو روشن کنه و نسبت به 60 بودنش به نظر من خیلی قویه.
دمتون گرم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. امیدوارم که این ویدیو تونسته باشه بهتون کمک کرده باشه که بهترین گزینه‌ها رو انتخاب کنین. اگر سوالی داشتین توی کامنت ها منتظرتونم. ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودین. خدافظ.